سلام. امروز میخوام بهتون آموزش نحوه دوخت این نخلای زیبا رو به صورت مرحله به مرحله بدم. تا آخر این ویدیو همراه من باشین. انتقال طرح درخت نخل رو میدیم روی یک پارچه نازکی مثل حریر یا ارگانزا توسط خودکار حرارتی یا کربن. سوزن نخم رو میارم بیرون از داخل یکی این ساقه های اصلی، رگ برگ های اصلی. 5 تا دونه منجوق میفرستم داخلش و دوخت ساقه دوزی رو انجام میدم. 5 تا دونه میفرستم و به اندازه فاصله 4 تا سوزنم رو فرو میکنم، از نیمش میام بیرون. 5 تای دیگه منجوق داخل میکنم. دوباره به اندازه 4 تا سوزنم رو فرو میکنم به خاطر که دوخت برجسته‌ای داشته باشم و سوزن رو از نیمه اون در میارم. این رگه‌ای که وسط هر برگ وجود داره رو من تا آخر به همین صورت دوخت میکنم. نتیجه دوخت قبلیمون این میشه که تمامی رگه ها دوخته شده. مرحله بعدی اینه که ما این دوختای این خطهای اوریب رو برمیداریم با سنگ متری تزیینش میکنیم. سنگ متری شماره 6 به رنگ سبز. من اینو قرارش میدم اینجا و با چسب به صورت موقت اون رو نصبش میکنم. بعد از اینکه چسب خشک شد میام و روی اون بست میزنم. سوزن نخم رو میارم بیرون و مثل یک پل برمیگردم، سمت دیگر رو دوخت میکنم. 2 تا رها میکنم، 2 تا نگین رو و دوباره این بست رو ایجاد میکنم. من این دوخت رو تمامی اوریب هایی که به این صورت هست رو به همین نحو انجامش میدم. بعد از اینکه تمامی سنگ متری ها دوخته شد، از سر یکی از برگ ها شروع کنیم به دوختن. از پولک طلایی و همینطور از پولک سبز خیلی ملایم استفاده میکنیم. کنار سنگ متری پولکتون رو، سوزن نختون رو در بیارید و همونجا هم فرو کنید. یعنی پولک شما تکیه پیدا میکنه به سنگ متریتون. همونجایی که پولک تمام شده سوزن نختون رو دوباره بیارید بیرون و یه پولک طلایی دیگه بندازین داخل سوزن نختون و فرو کنید. چون خیلی نزدیک فرو کردیم اینا همدیگر رو میپوشونه. به همین ترتیب من ردیف اول رو با همین روش دوخت میکنم. یه مقداری که رفتم جلو میتونم از این رنگ پولکم هم استفاده بکنم. الان 3 تا طلایی زدم و بعد میرم سراغ سبز روشن. دوباره به این قسمت که میرسم دوباره پولک طلایی 2 تا یا 3 تا میدوزم و بعد دوباره پولک سبز روشن. برای نخل‌های کوچک شاید همین یه ردیف کافی باشه. اون تا نخل‌هایی که مثل این یه مقدار پهنای برگش زیاده من میام و از رنگای دیگه سبز هم میتونم توی ردیف‌های بعد استفاده کنم.
موقعی که تمامی اینا تا اینجا دوخته شد، برای ردیف داخلی میام از رنگ‌های سبز مثل این و یا این سبز استفاده میکنم. قرار شد برای برگ‌های پهن این قسمتی که خالی میشه رو ما یه بار دیگه پولک دوزی کنیم. روش دوخت پولک دوزیمون دقیقاً مثل همون قبلی است. تا میتونیم رنگ پولکمون رو یه مقداری بیاریم به تیره تر. و دوباره اگر فضای خالی بود مثل همین مرحله اینجا رو هم میایم پر میکنیم. برای دوخت میوه های وسط نخلمون قسمت مرکز بعد از اینکه تمامی برگ‌ها دوخته شد یک کریستال شماره 5 داخل کنید. این کریستال شما میتونه فرم اشک و یا گندم هم داشته باشه و یک کریستال شماره 3 یا 2 هم داخلش بکنید. کریستال کوچیک رو ندوزید و از داخل بزرگ عبور بکنید. کنار هم دیگه پر میدوزین این قسمت دایره مانند رو تا میوه های این درخت شکل خودش رو نشون بده. میخوام قسمت ساقه رو براتون بدوزیم، اما قبل از اینکه من دوخت رو شروع بکنم از شما میخوام که اگه آموزش های ما رو دوست داشتین کانال ما رو سابسکرایب و آیکون زنگوله رو فعال کنید تا وقتی آموزش های دیگر رو داخل کانال گذاشتیم از اون اطلاع پیدا کنید. من یه دونه کریستال شماره 3 رو داخل سوزن نخم انداختم و از قسمت باریک ساقه شروع میکنم به دوختن. قسمت بالا از کریستال ریزتر و قسمت پایین هرچه میرسین سایز کریستالتون رو درشتر کنید. یعنی بعد از 3، 5 و حتی ممکنه که به 7 هم برسیم اون قسمت های پایین. دوختش رو میزنیم، ثابتش میکنیم این قسمت رو و سوزن نخم رو در میارم و داخل سوزن نخم یه تعدادی منجوق میفرستم. حالا منجوق شکسته و یا منجوق ساده. مقدار منجوق به اندازه‌ای هست که این دایره دور بزنه و کاملا دور کریستال رو بگیره. سر جای اولم فرو میکنم و یه دونه بست میزنم روی این دایره‌ای که ایجاد شده تا سر جای خودش بایسته. یه دونه دیگه کریستال میندازم، سوزن نخم رو دقیقاً از کنار منجوق قبلی آوردم بیرون، ثابتش میکنم و بعد دوباره همون تعداد منجوق یا ملیله شکسته رو وارد میکنم. سوزن نختون رو از کنارش بیرون بیارید، مهم نیست از کدوم ناحیه، و دوباره همون تعداد منجوق رو داخل سوزن نخم میکنم. دوباره اینو دور میزنم و سر جای اول سوزن نخم رو فرو میکنم. میاد و یه مقداری از دایره قبلی رو میپوشونه که دقیقاً ما همین رو میخوام. سوزن نخم رو از مرکز دایره میارم بیرون و یک بست میزنم روش تا کاملاً بایسته و حالت همپوشانی پیدا بکنه. اینجا میبینید که این مرحله کاملاً خودش رو نشون داده. درخت نخلتون اون قسمتش قسمت اول تقریبا اگر 3 قسمت کنید، قسمت اول کریستال شماره 3، قسمت بعدی کریستال شماره 5 و قسمت پایین تر میتونه کریستال درشتر باشه. بریم سراغ مرحله بعدی دوخت. برای دوخت نهایی ساقه من از کنار خطی که کشیدم یه دونه پولک و 3 تا دونه کریستال شماره 3 داخل نخم میفرستم و به صورت اوری فرو میکنم کنار همون دایره هایی که دوختیم توی آموزش قبلیمون بود.
تقریبا با فاصله هر تا دونه کریستال ما این روش دوخت رو باید انجام بدیم، هم سمت راست و هم سمت چپ، تا به این صورت تمام بشه. الان اینجا مرحله بعدی کارمونه که انجام شده. من میتونم قسمت‌های بالا رو از منجوق استفاده کنم و قسمت‌های پایین رو از کریستال شماره 3، به خاطر اینکه بالا باریک‌تره. مرحله بعدی دوختم اینه که میام و تکیه میدم به همین دوختایی که انجام دادیم به صورت اوریب و پولک دوزی رو انجام میدیم. این نحوه پولک دوزی رو شما توی برگ‌های درخت نخل یاد گرفتیم. یه دونه پولک وارد میکنید و دقیقاً همونجا سوزن نختون رو فرو میکنید. این تکیه میده به کریستالایی که هست و برجستگی خودش رو نشون میده. دقیقاً کنار همین پولک سوزن نخ من میاد بیرون و دوباره یه پولک دیگه انداخته میشه و دوخت میشه. توی این فضایی که من دارم یک ردیف دیگه میتونم این دوخت رو انجام بدم که این ناحیه کاملا خودش رو نشون داده. در نهایت موقعی که ساقه تمام شد توی مرحله بعدی ما اون رو قیچی میکنیم، در میاریم و این ساقه به این صورت آماده میشه. در نهایت ما دور این درخت نخلی که دوختیم رو با حویه یا با قیچی برش میزنیم. آدرس پیج اینستاگرام من توی کپشن نوشته شده. برای اطلاع از تخفیف‌های کلاس‌های مجازی و دیدن آخرین نمونه کارها صفحه من رو توی اینستاگرام فالو کنید. لباس مورد نظرتون رو روی میز کار قرار میدین یا تنه مانکن میکنید. قطعات ما هم که دیگه الان حاضره. من دوست دارم که یه مقداری برگ‌های درخت از خود برش کارم بزنه بیرون. این دیگه نظر شماست. اوریب قرار دادن درختای نخل هم باز بستگی به سلیقه شما داره. درختای کوچیک‌تر رو من قرار میدم بالا. یه مقداری حالتهای مختلف به ساقه میدم، به ساقه های درخت میدم و هر تعدادی رو که دوست داشتین، به عنوان مثال اگه تا این حد دوست داشتین که خب تا همینجا کافیه و اگر دوست داشتین هم میتونید اون رو ادامش بدین. اگر بخواید اینو روی عبا یا مانتو کار کنید مسلما تعداد بیشتری میخواد و اگر روی تیشرت کار کنید یا لباس شب بستگی داره به سلیقه خودتون. در نهایت با نخ و سوزن همه اینها به صورت نامرئی و بستای نزدیک دوخت میشه. اگه دوست دارین از آموزش‌های جدید ما با خبر بشین حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید. اگه هم آموزش خاصی در نظرتون هست توی کامنت ها برامون بنویسین تا جزء برنامه آموزشیمون قرارش بدیم.